شب چو در بستم و مست از می نابش کردم، ماه اگر حلقه به در کوفت جوابش کردم. دیدی آن ترک خطا دشمن جان بود مرا، گرچه عمری به خطا دوست خطابش کردم. غرق خون بود و نمی مرد ز حسرت فرهاد، خواندم افسانه شیرین و به خوابش کردم. دل که خونابه غم بود و جگر گوشه دهر، بر سر آتش جور تو کبابش کردم. زندگی کردن من مردن تدریجی بود، آنچه جان کند تنم عمر حسابش کردم. اینکه خاک سیهش بالین است، اختر چرخ فلک پروین است. گرچه جز تلخی ز ایام ندید، هرچه خواهی سخنش شیرین است. صاحب آن همه گفتار امروز، سایل فاتحه و یاسین است. دوستان به که ز وی یاد کنند، دل بی دوست دلی غمگین است. خاک بر دیده بسی جان فرساست، سنگ بر سینه بسی سنگین است. بیند این بستر و عبرت گیرد، هر که را چشم حقیقت بین است. هر کجا باشی ز هر جا برسی، آخرین منزل هستی این است.